درود به همه همراهان رپیدو. به چنل خودتون خوش اومدی. من احسان هستم. منم عرفان هستم. امروز قراره یه ریاکشن به ترک خدافظ مهراد هیدن و خلصه بریم که فکر کنم خیلی سمه. حاجی من فیت زیاد از دوتا آرتیست شنیدم، نمیدونم فیت چندمشون میتونه باشه، ولی معمولا شیمی خوبی دارن و کاراشون با هم دیگه کارای سمی به قول تو در میاد. حالا بی صبرانه منتظر بریم کارو گوش بدیم. پس بریم سراغ دیسکریپشن. پرودوسر کار مهراد هیدن بوده، میکس و مستر با شوروان، آرت ورک با نوید صداقتی منور، ویدیو ویژوال با هین، لیبل بانگ میوزیک و ریکورد در تنز و موزیک استودیو. حاجی کاور کار چیز خاصی نداره و فقط یه تصویره که از تو آینه بغلی یه ماشین گرفته شده. یه کاور خیلی ساده است، ایده خاصی پشت این کار نیست. من فکر میکنم به خاطر این همچین تصویری گذاشتن چون اسم ترک خدافظه و اینم داره به عقب نگاه میکنه. میگم یه خدافظ، عقبی در کار نیست، یه همچین کانسپتی داره. عقبی در کار نیست یعنی آقا ما نظراتمون رو در مورد کاور کار گفتیم و بریم با هم به موزیک گوش بدیم. Let's go. با گیتار الکتریک شروع شد، اصلا بیت هیپ هاپی نی ولی الان یه کیک هیپ هاپی میندازه روش. نه آجی کلا مهراد تایپ کاراش همینجوره. آره نمیدونم کار قبلا ازش گوش دادیم که هیپ هاپی باشه، نه اونقدر من چیزی یادم نمیاد. معمولا کلا یه تایپ دیگه است آهنگسازی مهراد دیدن. بس مگه اینکه فیچرینگ با یه شخصی داشته باشه که اون خیلی هیپ هاپی، مثلا یا آهنگ داشت با شایع، اون خیلی هیپ هاپی. آره همون که میگفت که کار هیچی هم بود، یه مدت هم لبساش رو قرنیه مشکی. آره. نگاه به تخته حتی برای یه لحظه، اشتباه محضه کم سن تو بچه، لب خط لب مرزه، یه راکستار خسته کسی چی نمیترسه، انگار پاره کرده تصمیم. اون منم بهم گفت قبل رفتنت یه سر ببینمت، اگه رفتی برنگشتی نه دلم نمیشکنه. حاجی چقدر خوبه صدا مهراد دیدم، خدایی عجب. اون تیکه اولش خب که مثلا میگفت نگاه به یه تخته اینجوری نگاه به سخته مثلا کوتاه یهو فلوش رو عوض کرد و چقدر نرم قشنگ دوباره اومد رو بیت. چقدر سویچ فلوش خوب بود، خدایی خیلی خوبه مهراد دیدن، خیلی این تایپ کاراش هم خیلی بالا خدایی. آره واقعا هم متفاوتن، هیچ کس مثل مهراد نمیتونه همچین کارایی رو بسازه. همین که لیریکش خیلی خوب بود، لیریک ساده ولی خب کاملا منظور میرسوند و ولی هم دلی رفت جلو. اگه رفتی برنگشتی نه دلم نمیشکنه، تنها دوست من سکوت مثل صبح جمعه ها، کونه لق هر کی که حرف میزنه پشت ما. بدرود عزیزم تا یه دیدار دوباره، لبات بی نظیر بود نذاش راه چاره. خداحافظ عزیزم اگه این آخرین باره، برام هیچ کی مثلت نمیاد دوباره. آجی کار یکم سوبر نیست؟ کار سوبره ولی دیسلاوه دیگه. آره نه این دیسلاو نبود، لاو بود بیشتر تا دیسلاو. من داره با پا پس میکشه، با دست با پا پیش میزنه، با دست پا میکشه. نه با پا پیش میکشه، با دست پس میزنه. نه با دست پس میزنه، با پا پیش میکشه. درسته.
ولی نه خدایی دیسلاو نبود، ولی کار سوبره، ولی امکان نه آب دیگه داره خدافظی میکنه، داره خدافظی، ولی با عشق داره خدافظی میکنه. یارو خود مثلا چیزی میکنه بهش بگه برو گم شو من دیگه نیستم و فلان، دارش این عزیزم خدافظ. عجب لبایی داشتی، عجب لبایی داشتی. ولی خب آجی میدونید 100% کار تا الان سوبر بوده، ولی با وجود خلسه بعید میدونم کار قرار سوبر پیش بره. 100%. دوستان لطفا از ما حمایت کنید، لایک، زنگوله، سابسکرایب، کامنت همه رو بذارید، ما رو تو شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید، منتظرتون هستیم. چشا منو میده بگاه بغله یکی دیگه همه کنی نگاه. سوبر نیست. نه کار ندارم حاجی، اصلا چرا غافلگیر شدم؟ چرا شد؟ اگه سوبر بود غافلگیر نمیشه. حاجی R&B شروع کرد سپر خلسه. R&B که نمیشه گفت، رپ دیگه. نه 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 این ملودی R&B دیگه دادا، میتونه ملودیک رپ باشه. حالا بذار گوش کنیم. چشا منو میده بگاه بغله یکی دیگه همه کنی نگاه. هرچی ممنوع از و میخوامش چرا در سری سمتتم رفتن اشتباس. میخوام بدن تو فتح کنم قله هاشو، مسیر قلب تو من چون بلدم کل راشو. من توی اتریابم یه چی ریختم 2-3 قاشق و تو هم احساساتت همه با این قرصه باشد. گفت حاجی تو بطری آبم یه چیزی ریختم 2-3 قاشق. 2-3 قاشق چی ریخت؟ یا نمیدونم تو بدنت این قرصه باش شد. بکنم داره دختر مردمو چیز خور میکنه. نه حاجی این چیزی که تو آب ریخت احتمالاً هم قرص دیگه مردم ریخت. آره ولی خب چرا داشت تو آبت قرص میگی؟ چه کاری؟ چه بین؟ خب بریم در ادامه. مسیر قلب تو من چون بلدم کل اون تشبیه‌های که گفت مثلا قله‌های بدن تو فرد میکنن مسیر قلب تو بدن، خیلی خوشگلیه. حاجی این قله‌های بدن تو فرد میکنن انگار یه جایی من شنیدم، نمیدونم یه کاری شنیده بودم. من یادم بهرام میگفت قله‌های مغز تو رو فتح کردیم. مطمئنی؟ آره. تو کدوم ترک؟ مطمئنم از ترک‌های اخیرش بوده یا آلبوم اخیر. آره ترک آخرش بود. نه داغو میگی؟ آره. نه چرا تو همون میگه؟ آره. من توی اتریابم یه چی ریختم 2-3 قاشق و تو هم احساساتت همه با این قرصه باشد. و خود داغی قلبت یخی آیسی، با دختر بدی ولی با پسر نایسی. آیسی همه پلاستیکی هنو تو شیک و کلاسی، ولی یکم کم جنبه لباسا تو جبه است تو صورت خنده. آجی حس میکنم زیادی وکال خلسه خامه توی ترک، میدونی؟ یه تیون میتونست روش بره. یکم زیادی خامه، کاش یکم تیون میداد به صداش. تیون باره صداش هم خب خیلی خوبه، عالی پر خلسه، ولی خب یکم خام صداش. این حالا یکی از ضعفایی بود که من تو ترک دیدم تا الان، ای کاش یکم تیون میداد به صداش. یکم کم داد. آجی الان فهمیدم مشکل فقط خلسه نیست، دخترم لاشیه. چرا؟ با دخترها بده و پسرها نایسه. آره اولش هم گفت که تو بغلش بودی و به من نگاه نمی کردی و گشتم فلان شدم. آیسی همه پلاستیکی هنو تو شیک و کلاسی، ولی یکم کم جنبه لباسا تو جبه تو صورت خنده. خوب خدافزی لحظهش بدرود عزیزم تا دیدار دوباره. لبات بی نظیر بود نذاش راه چاره. خدافز عزیزم. یه سوال میگه بدرود عزیزم تا دیدار دوباره، لبات بی نظیر بود نذاش راه چاره. خب این راه چاره منظورش چیه؟ تو خب دیگه داری میری، چطور لباش راه دوباره؟ آها یعنی خاطر اون لبا دوباره کام بک. آره تازه گرفتم من عشق. این آخرین باره برام هیچ کی مثلت نمیاد دوباره.
آجی تو بیتش میگه دقیقاً یه بار از این آره یه بار از این گوش. یه دو تا ملودی خیلی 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 زیرن ولی خیلی بالن مثلا تو هدفون. بدرود عزیزم تو یه دیدار دوباره لبات بی نظیر بود نداشت راه چاره خدافظ عزیزم اگه این آخرین باره. آجی میخواستم با این ریتمه گوشیمو بیارم فلش لایتشو بزنم ولی آجی آخرش این چی بود اومد خدایی دیگه یه بار دیگه لبات بی نظیر بود نداشت راه چاره خدافظ عزیزم اگه این آخرین باره. اندینگ بود. چی؟ میگم اندینگ بود در همین دست. آره آجی کاری که واقعا خیلی خیلی دلی بود و کوتاه هم بود. 2 تا کورس داشت، اول آخرش مهرادیدن خوند و وسطش هم سپر خلصه ورسش رو رفت که یه 2 بیت اولش هم ملودیک خوند. به خاطر اینکه دلی معمولا کار دلی رو نباید ایراد گرفت و زیاد فکری پشت این کار نشده بود و کانتنتش مشخص بود که در مورد خداحافظی و مثلا جدا شدن و کات کردن و اینا بود. ولی کلیت کار مثلا که مهراد هیدن توش کورس خون همین باعث میشه کار قوی بشه و خیلی زیبا خون کورسشو. سپر خلصه حالا جدا از اون چند تا استعاره‌ای که داشت قلایی بدنتو فتح کنم و اینا بازم در حد همین ترک دلی ظاهر شد. یعنی این نیومد یه کار خیلی قوی تر بخواد هم مهراد بده و یا بخواد نمیدونم یه جوری وزنه رو توی این ترک به سمت خودش سنگین کنه، نه اومد یه چیزی حد و اندازای همون مهراد دیدن، همون انرژی که مهراد گذاشته بود سپر خلصه هم گذاشت. کارش هم برای توی جاده، حالا خود کاور کارم همینه، پشت فرمون توی جاده عکس افتاده توی آینه بغل، واسه پشت فرمون توی جاده یا حالا چند وقتی بار همچین کارهایی خوبه، حسال خوبی میده. تجربه اولین بار شنیدن کار واسه من از 10-6. بچه قبل اینکه در مورد ترک صحبت کنم لطفاً برین تو کامنت ها بگین قلای بدن کجا میشه. امیدوارم اون چیزی که من فکر میکنم نباشه چون تازه یه بستگی هم داره، مثلا طرف با چه زاویه‌ای وایساده باشه قله بدنش مثلا. نه آخه ببین یه چیز دیگه هم که هست، خب قلای بدن بستگی داره، هر کسی قلاش یه جاش میشه. آره خب یکی میبینه قلاش مثلا بالاتنه هست، یکی میبینه قلاش پایین‌تنه هست. امیدوارم پایین‌تنه نباشه. من با ترک واقعا حال کردم، ترک خوبی بود. من اسم میکنم دلیل اینکه این ترک رو ساده نگه داشتن برای اینکه میخواستن خیلی گوشنواز و دلی باشه و اگه یکم مثلا بیشتر اسم میکنم روی ترک کار میشد ممکن بود یه حالت مارکتی توری چیزی پیدا کنه، برای همین ساده نگهش داشتم. ولی واقعا ورسا کوتاه بود، هم خلصه هم هیدن 2 تا ورس کوتاه داشتن و خلصه خیلی متفاوت اومد. من انتظار داشتم یه کوچولو رپی‌تر بشه ولی خب یه جورایی یه چیزی بین آرنبی و ملودیک رپ و اون حالت ترپیتوری که خودش میخونه داشت و منم واقعا با ترک حال کردم. ترک استانداردی بود و به نظرم عدد 6.5 برازنده این ترکه. خب اینم از ریاکشن به ترک خداحافظ از مهراد هیدن و سپر خلصه. امیدوارم که لذت برده باشید و تا دیداری دیگر بدرود.